الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سبق نمبر 5 سبق نمبر 5 تنوین تنوین تا دو زبر تن تا دو زبر تن تا دو زیر تن تا دو زیر تن تا دو پیش تن تا دو پیش تن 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 تا دو زبر تن تا دو زبر تن تا دو زیر تن تا دو زیر تن تا دو پیش تن تا دو پیش تن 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 زا دو زبر زن زادو زبر زن زادو زیر زن زادو زیر زن زادو پیش زن زادو پیش زن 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 ذال دو زبر زن دال دو ذال ذال زبر ذال دو زبر زن زال دو زبر زن ہاں ذال دو زیر زن زال دو زیر زن بیٹھ جاؤ منظور بھائی ذال دو پیش زن زال پیش دو ذال زال دو پیش زن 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 ضا دو زبر غن فکر بس بس